چه خبر از جیمز وب؟ نزدیک به 4 ماه از تاریخ پرتاب این تلسکوپ میگذره. تا به الان چه مراحلی رو پشت سر گذاشته و چه دستاوردهایی داشته؟ تو این ویدیو به بررسی آخرین وضعیت جیمز وب میپردازیم. من افشین هستم و اینجا کانال نایت سوله. با سومین ویدیو از برنامه T-10 در خدمتتونم. اینجا همراه من باشید که به کشف و پرده برداشتن از اسرار کیهان میپردازیم. توصیه میکنم کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم به صدا در بیارید تا به ما انرژی بدید و ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. ما اینجا تلاش میکنیم دریچه‌ای به سمت ستارگان براتون باز کنیم. بی مقدمه بریم سراغ تمام مراحلی که تلسکوپ فضایی جیمز وب بعد از پرتاب گذرونده. شنبه 4 دی ساعت 15:50 به وقت ایران تلسکوپ فضایی جیمز وب پرتاب شد. شنبه 4 دی ساعت 16:22 پنل خورشیدی وب با موفقیت باز شد و باتری های وب حالا در حال شارژ هستند. یک شنبه 5 دی ناسا اعلام کرد تلسکوپ فضایی وب اولین احتراق خودش برای تصحیح مداری و حرکت به سمت نقطه لاگرانژی 2 رو با موفقیت انجام داده. این احتراق ساعت 4:20 بامداد به وقت ایران شروع شده و به مدت 65 دقیقه ادامه داشته. این آخرین مرحله از عملیات تلسکوپ وب بود که باید در زمان معینی انجام میشد. از این مرحله به بعد تیم عملیات بسته به شرایط میتونن برنامه زمانی مأموریت رو تغییر بدن. سه‌شنبه 7 دی تلسکوپ فضایی جیمز وب عملیات باز کردن محافظ خورشیدی یا همون سانشیلد رو شروع کرد. باز شدن موفق پالت جلویی محافظ خورشیدی تایید شد. چهارشنبه 8 دی برآوردهای تیم تلسکوپ وب نشون میده به لطف پرتاب دقیق موشک آریان 5 و 2 احتراق اخیر برای اصلاح مسیر، تلسکوپ وب سوخت کمتری برای مانورهای مداری بعدی احتیاج داره. در نتیجه فعالیت علمی تلسکوپ تا بیش از 10 سال میتونه ادامه داشته باشه. برآورد قبلی برای فعالیت وب بین 5 تا 10 سال بود. باز شدن موفق پالت عقبی محافظ خورشیدی تلسکوپ فضایی جیمز وب تایید شد. پنجشنبه 9 دی پوسته سپر خورشیدی تلسکوپ فضایی جیمز وب باز شد. این پوسته در طول پرتاب از لایه نازک سپر خورشیدی محافظت کرده. مرحله بعدی باز شدن تیر میانی سپر خورشیدی هست. فلپ تکانه تلسکوپ فضایی جیمز وب با موفقیت باز شد. این فلپ وظیفه حفظ تعادل و پایداری رصدخانه در برابر فشار فوتون‌های نور بر محافظ خورشیدی وب رو بر عهده داره. برج قابل تنظیم یا همون DTA تلسکوپ وب با موفقیت باز شد. این برج به اندازه 122 سانتی متر ارتفاع گرفته تا بین ابزارهای علمی و موتور پیشران فاصله ایجاد کنه. این فاصله هم به منظور سردتر شدن ابزارها و هم به منظور ایجاد فضای کافی برای گسترش محافظ خورشیدی هست. شنبه 11 دی تیرهای میانی سپر خورشیدی تلسکوپ وب باز شدند. در این مرحله 107 عملگر مکانیکی که وظیفه محافظت از سپر و بسته نگه داشتن اون رو داشتن با موفقیت آزاد شدند. سپر حالا شکل لوزی خودش رو به دست آورده و مرحله بعدی جدا شدن 5 لایه سپر و کشش اونها هست. سه‌شنبه 14 دی تلسکوپ فضایی جیمز وب عملیات کشش لایه‌های سپر خورشیدی رو آغاز کرد.
در ساعات گذشته 3 لایه از 5 لایه سپر خورشیدی کشیده شدن و کشش 2 لایه دیگه هم امروز انجام میشه. چهارشنبه 15 دی عملیات کشش 5 لایه سپر خورشیدی وب با موفقیت به پایان رسید. با انجام این عملیات تلسکوپ وب 75% از 344 نقطه تکیه شکست خودش رو پشت سر گذاشته. عملیات بعدی باز شدن آینه ثانویه هست که امشب انجام میشه. پایه های آینه ثانویه تلسکوپ وب با موفقیت باز و در جای خودشون قفل شدن. این آینه 74 سانتی متری روی پایه هایی به طول 7.6 متر قرار داره و نور رو به سمت ابزارهای تلسکوپ بازتاب میکنه. مرحله بعدی باز شدن رادیاتور و بعد از اون باز شدن بالهای آینه اصلی تلسکوپ هست. یکشنبه 19 دی بالهای آینه اصلی تلسکوپ فضایی جیمز وب با موفقیت باز شدند. با انجام این عملیات مراحل باز شدن تلسکوپ وب به پایان رسید. دوشنبه 4 بهمن تلسکوپ فضایی جیمز وب به مدار خودش در نقطه لاگرانژی دوم رسید. این تلسکوپ ساعت 22:30 دوشنبه 4 بهمن به وقت ایران موتورهای پیشران خودش رو به مدت نزدیک به 5 دقیقه یا همون 297 ثانیه روشن کرد تا آخرین اصلاح مداری برای رسیدن به مقصد رو انجام بده. این احتراق تلسکوپ وب رو با موفقیت در مدار خودش به دور نقطه لاگرانژی دوم جایی در فاصله 1.5 میلیون کیلومتری از زمین قرار داد. احتراق نهایی تنها به اندازه 1.6 متر بر ثانیه معادل سرعت یک پیاده روی معمولی به سرعت تلسکوپ وب اضافه کرد تا اون رو در یک مدار حاله به دور نقطه لاگرانژی دوم قرار بده. بیل نیلسون مدیر ناسا گفت وب به خانه خوش آمدی. به تمام تیم مأموریت برای تمام تلاش‌هاشون به منظور رسوندن امن تلسکوپ به الدو تبریک میگم. ما یک قدم به کشف اسرار کیهان نزدیکتر شدیم و من بی‌صبرانه منتظرم تا اولین نمادهای جدید وب از کیهان رو در تابستون امسال ببینم. اینها مراحلی بودن که تلسکوپ فضایی جیمز وب تا رسیدن به مقصد طی کرده. در ادامه بعد از استقرار در نقطه پایدار جیمز وب آنتن با بهره بالای خودش رو روشن کرد تا امکان ارسال داده به زمین و دستورات از طریق شبکه فضای عمیق ناسا رو اجرایی کنه. آنتن در قسمت زیرین تلسکوپ قرار داره و از سیستم‌های ضروری مثل برق، کنترل ارتفاع و ارتباطات استفاده میکنه. مثل بقیه بخشای تلسکوپ آنتن هم قبل از آماده شدن برای استفاده در فضا روی زمین آزمایش شد. به گفته ناسا این آنتن خیلی مورد استفاده قرار خواهد گرفت چون باید حداقل 28.6 گیگابایت داده علمی رو 2 بار در روز به زمین ارسال کنه. داده ها از طریق فضا ارسال و به وسیله شبکه فضای عمیق ناسا که 3 مکان در سراسر زمین هست جمع‌آوری میشن. در اواسط بهمن ماه تلسکوپ فضایی وب اولین تصویر خودش رو از یک ستاره به ثبت رسوند و از آینه اصلی خودش یک سلفی گرفت. تلسکوپ فضایی وب سرانجام اولین تصویر خودش از یک ستاره رو به ثبت رسوند. ناسا تصویری موزاییکی از یک ستاره رو به اشتراک گذاشته که با استفاده از 18 بخش آینه جیمز وب گرفته شده. در ابتدا به نظر میرسه این تصویر مجموعه‌ای به ظاهر تصادفی از نقاط تار باشن، اما این دقیقاً همون چیزی هست که تیم مأموریت جیمز وب انتظارش رو داشت. این تصاویر به دانشمندان کمک میکنه تا با استفاده از دوربین مادون قرمز تلسکوپ روند طولانی تراز کردن آینه رو به پایان برسونن.
این تصاویر از یک تلاش 25 ساعته به دست اومده که تلسکوپ فضایی وب رو به 156 موقعیت مختلف هدایت کرد و 1560 تصویر رو با حسگرهای دوربین نیرکم ایجاد کرد. ناسا همچنین یک تصویر اجمالی و البته منحصر به فرد از جیمز وب منتشر کرد. این آژانس یک تصویر سلفی از آینه اصلی منتشر کرده که توسط مردمک لنز نیرکم تصویر برداری شده و در اسفند ماه ناسا اعلام کرد جیمز وب فراتر از توقعات برآورد کرده. این تلسکوپ با کمک 18 آینه 6 ضلعی با روکش طلا بیننده کیهان هست و ناسا قصد داره اطلاعات بیشتری از طریق این آینه ها جمع آوری کنه. برای کارکرد درست این تلسکوپ باید همه آینه ها با دقت بیشتر در حد نانومتر در یک راستا قرار بگیرن تا به عنوان یک واحد عمل کنن. تصویر ارسالی از این تلسکوپ یک ستاره درخشان با این نام بود. اگه تراز دقت کافی نداشت چندین کپی از ستاره در تصویر وجود داشت و این تصویر نشون میده که آینه ها حالا با هم کار میکنن تا تصویری واحد از ستاره رو ایجاد کنن. مارشال پرین دانشمند جیمز وب در انستیتوی علمی تلسکوپ فضایی مریلند طی یک کنفرانس مطبوعاتی در 16 مارس اعلام کرد که تصویر گرفته شده از فضا به اندازه کافی واضح و بالاترین وضوح از مادون قرمز هست. جین ریگبی دانشمند وب در مرکز پرواز فضایی گادارد ناسا در مریلند در طول کنفرانس مطبوعاتی اعلام کرد که عملکرد صحیح تلسکوپ تنها امید ما بود. تصویر ارسالی یک ستاره رو نشون میده و زمانی که وب شروع به گرفتن تصاویر علمی کنه محققان انتظار دارن به کشف برخی از اسرار جهان مثل قابلیت سکونت در سیارات فراخورشیدی گرفته تا انرژی تاریک به ما کمک کنه. کار برای تراز کردن آینه تلسکوپ فضایی جیمز وب به قدری خوب پیش رفته که تیم مأموریت اعتقاد دارن عملکرد اپتیکی اون میتونه به اهداف علمی که رصدخانه برای دستیابی به اون ساخته شده برسه یا حتی فراتر بره. این اتفاق یکی از بهترین اخبار برای تلسکوپ فضایی وب هست. اینها عملیات فنی تلسکوپ جیمز وب بود که تا به الان انجام شدن. خبرها بسیار امیدوار کننده هست و همه مراحل با موفقیت و بعضی از مراحل هم فراتر از توقعات عمل کردن و نتیجه کاملا مطلوبی داشتن. نظراتتون رو درباره تلسکوپ جیمز وب برام بنویسید که آیا مشتاق دیدن اولین عکس‌های با دقت بالا در تابستون امسال هستید یا نه؟ همراهان وفادار نایت سول، ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. با لایک کردن و کامنت گذاشتن درباره این ویدیو از ما حمایت کنید. اگه مشتاق شنیدن اسرار و ناگفته های اعماق فضا هستید نایت سول رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم به صدا در بیارید تا اولین نفری باشید که ویدیوها رو به محض آپلود میبینید. تا یه ویدیوی دیگه بدرود، سر به هوا باشید.